قبلا گاهی اوقات صحبت کردیم، ولی برای اینکه مشخص بشه بر همگان روشی که ایشون این همه سال انتخاب کرده بود انجام میداد غلطه، یک کلیپ آماده کردیم. ما بارها قبلا گفتیم ایشون در معرفت و شناخت مبانی اهل سنت و قواعدشون بر اونا راحت غالب میشد، چون اون طرف خب اشکالات خیلی زیادی داشت و یاد گرفتنش هم کلا 1 سال وقت بخواد آدم همینا رو یاد بگیره. اما مبانی شیعه را ایشون بلد نبود، اعتقادات شیعه، فقه شیعه، اصول شیعه، حدیث شیعه، اینا زحمت میخواد. اصحاب امام صادق علیه السلام سالها زحمت کشیدن. خب آقای اللهیاری با همون مدل خودش میخواد چیکار کنه؟ همه جا پیش بره، جلو ببره. آقا این مدل برخورد با اهل سنت درست نیست. یه مدتی راجع به انقلاب، آقا اینا بن العباس ثانی چنین چنان، من حقیر اومدم در شبکه گفتم آقا اصلا بن العباس ثانی در کتب شیعه هیچ سند معتبری نداره. بعد از چند وقت خب الحمدلله آمد گفت نه، سوال کردن ازش، گفت نه معتبر نیستش. حالا کلیپی اخیراً پخش کرده گفتی که به هیچ وجه در پخش زنده نیاید خلفا رو لعنت کنید ها، نیاید باش جسارت کنید ها. اینها اگه این کار انجام بدید اهل سنت نسبت به شیعه بدبین میشن. کلیپ رو با هم ببینیم و یه به اصطلاح بازگشتی به خاطرات قدیممون از ایشون داشته باشیم. زیاد آنلاین زیاد لعن نکنید، آنلاین کوشش کنید برادر عزیز من، آنلاین دلیل بگویید. خب از خود کتاب های اینا، چون شما میدانید آنلاین یعنی سخن شما در تمام دنیا پخش می شود، حرف شما در تمام عالم پخش میشه و این اونجا 1-2 نفر که نیست، اون 1 نفر در افغانستان گوش میکنه، 1 نفر در پاکستان گوش میکنه. وقتی که شما لعنت میکنی اونجا انسانهای جاهل زیاده، انسانهایی که اونا عقل ندارد، دانش ندارد. وقتی که اونا شنیدن که یک شیعه ابوبکر، عمر یا عایشه اینا را لعنت میکند، یا شاید او یک انگیزه پیدا بکنه یک وقت یک شیعه را در یک کوچه‌ای در کنار او توهین بکنه یا بزنه، یا خلاصه این چنین یک شیعه به خاطر ما در یک جای دیگر او کتک بخوره. این کار را نباید کرد. اما آنلاین اون چیزی که مهمه، اگر شما به صورت بسیار واضح پوست کنده دلیل بیان بکنید که این کتاب خود شماست، این فعل عمر، این فعل عایشه، این فعل ابوبکر، این فعل عثمان، این از 1000 لعنت تأثیرش بیشتره. از 1000 لعنت این کارکردگیش بیشتره، چون عالم میبینه، نوجوان میبینه، دانشجو میبینه، زن میبینه، حتی انسانای جاهل میبینه. دیگر این مثل لعنت کردن نیست که اونا لعنت کردن را به منزله فحاشی میگیرن. این یک حرفی که از در کتاب خود اونا نوشته شده و خیلی از مردم به سبب این انشاءالله هدایت میشوند و شیعیان هم یاد میگیرن. خب لذا این کار را آنلاین این کار را انجام بدیم. لعنت بر عمر بن و لعنت بر ابوبکر و لعنت بر لعنت بر لعنت بر لعنت بر عمر بن و لعنت بر ابوبکر و لعنت بر لعنت بر لعنت بر بله جالب بود. جناب استاد در خدمت شما. اللهیاری شما یه عمر این کار رو انجام دادی، حالا تازه الان فهمیدی این کار بده؟ سالها داشت به همین مجموعه ما روایت وارد به ما هم گیر میاد که آقا شما نمی‌کنید این کارو، چرا اینا این کارو نمی‌کنن؟ اینا چه اینا بطلیان و مگر در روایت نداریم اگر کسی بدون علم در کاری وارد بشود کانما یفسد و اکثر مما یصلحه، خرابکاریش از کار درستش بیشتر خواهد بود. این همه سال اومدی در علن لعنت کردی، تازه الان بعد این همه سال این کار نباید کرد که ما به دوستان میگیم ایشون اصلا نسبت به روش ائمه علیهم السلام و مبانی شیعه آشنایی نداره. همین یکی از ابتدایی در این مسائل تو واسه تویی که می‌خوای بحث باشه همینه، نرفته بود یاد بگیره. حالا دیگه حالا الحمدلله متوجه شده چی شده، سرش به سنگ خورده، چی شده این حرفو زده. ما خدا رو شاکریم، حداقل داره تو این قضیه چی میشه میاد به یه مقداری اصلاح درست‌تر. بله.